ای علی یا علی نه رسیدم من بخیر تیزم نه ماشاءالله تای تمام آقا خواه دی سخی یه بچکچائی رنگ برنگ چیز میخواه ماچس نورده ماچس نوردن اینا کار شنم کار ماچس نوردن ماچس میخواین خیر پروانه بچکچائی رنگ برنگ هم دادشکی کو چیز پختامنی الله سلام او بچای رنگ برنگ مگه مو آملیت جور مونی تنا مخرین یار ها بای موم بای وانا مورم سلام ازنه بچکچائی رنگ برنگ و رونالدو بیا اینجا پس وردی تو خو رونالدو لیکایی ها تو فوتبالم بازی مونی خو ماشاءالله همزو پس پشتی وردی تو رونالدو لیکایی این فوتبالر هم است اینی نو نام است تو چیه؟ وهاج خو در کدام تیم هستی؟ از اورانی دیگه ما استیدیم سیزمایش بازی خو ایتر دیگو تیم نیستی؟ نه تو باید دیگو تیم شمولیت کنی یار ها وهاج خو اون قد گریٹ هزاره بور پرکتیس کنه بچای ریزر پرکتیس میده خو هان گریٹ هزاره فوتبال اکیڈمی است نه انا اون هزاره استار هم است پاک هزاره است دیگه نیو هزاره گرین است در استیدیم ماشاءالله کلو فوتبال اکیڈمی است بچای ازرار پرکتیس میده ریزر خو هان اونج بور شمولیت کنو شباش نورا از ریزگی خوب بازی کو بس یک خوب بازیگر بور موشی خو السلام علیکم چی حال اول خوب هستین بخیر نه دو کمانڈوی دیگه آمد مهربانی شما چطورین خوب هستین بخیرین پیش رایین بخیرن سایه بورین دیگه گیرمون این سایه یاره تشکر مو نشته کدی مو رایی واپسی رایی طرف خانه دیگه نموشه دیگه گنجایش نیه تشکر اون از مو رفیقای مو راییه بخیر بورین دیگه بخیر یه نونوا مونده اینا هم ده مگه مو ماچس نورده یعنی نو سنگ کنه زمان ولان یاد داره اینا ماشالله مگه مو آملیت جور مونی ماشالله اونیش تو ده شیخی کو بال شده بقید بوزای کویی وری یشی بون اون دیگهش تو ماشالله اون جیه بالکل بوزای کویی وری یعنی ماشالله خوب جای سایه هم است اونجا غارم است رفتین اونجا بنی غارم خوب سایه است او غار ده نام غار ظلمای مشهوره غار ظلمای نو ده نام غار ظلمای مشهور است خبری؟ آقای غلام تا شده رایی سری کوتل ویدیوز گیر از ما قدر شده ما بر رویش طرف زو آقای غلام گرفته بود و ما اکنون شاهدی تره چرا که موبایل زمانیه ما سرم خلاص نمشنه السلام علیکم و علیک سلام آقای غلام خوب هستی یار اینه گفتم ویدیو کنم تو را برجان بسیار دیره جور مونی برای چی؟ یادگاری یا مر بلیک میل مونی نه خدا نکنه تو بلیک میل چی بلیک میل کنی یک یادگاری ای بره یعنی روزه نه باز نفره کیست دبانا ویدیو یکو کسی جور نه از بعد بلیک میل مونه خودم تو تر کروڑ پتی آدم یک تور بلیک میل کنی دیگه کار کنی بوبری کی بایی ما میگم یعنی تو مرچی بلیک میل مونه یعنی ما یعنی تو خدا تو نگاه کنه جان جور باشه خب بسیار مهربانی تشکر یعنی
عالم رم کسته اینمی آقای غلام برجان بسیار در مشکلی 3-4 دفعه بال شد بنس رزمنه زبور کده دوباره این عالم را سخت کد بسیار در مشکلی دیگه یعنی این عالم را خواری تو کدی بسیار خواری کدی بلیزی نه ولم زدی یک علمی دیگه بود و وان چیر شدت نه پور گرمی زدت بخی پاره پاره شد چیر شدت نه ولم زدیم و نه خوب سخی بسیار مهربانی تشکر یک جهان یعنی نه یادگار ممنه بالکل یعنی جوانای دیگه هم ناشته کده آمد این سر کوتل رسده وانا ماشاءالله وانا رفیقای ما خیریت بخیر. السلام علیکم یا علی مدد یا علی مدد. خوب هستین بخیرین ماشین جوره بخیر. یاری مو رفیقای ما یک قد معلم زده بالکل یہ اونمو کونه پاٹیه اونم کنه پاتی. یه مو رفیقای از ما است که قد از ما یعنی علم زده هلپ کرد بالکل ماشاءالله اینارا باز بخیر ویدیو از اینار ما انداختم باز یک دفعه میندازم ما ویدیو از اینارا وان بالکل جور باشی. آنی یادگار ممنه ما بینی سوشل میڈیا ما بینی یوٹیوب ما بینی فیسبوک اینا یادگار ممنه اینا 2 نفر شمده باقیش کس پس منده دیگه اون است 4 نفر اینا بود 4-5 نفر ما بودی ماشاءالله بسیار جلدی عالم لگندی ما